په دې لوست کې موږ غواړو د حیواناتو نومونه په ګډه زده کړو. در این درس می‌خواهیم با هم نام برخی از حیوانات را به زبان پشتو یاد بگیریم. د خدای په نوم سلام ګرانو دوستانو، څنګه یې؟ زه ښه یم، هیله لرم چې تاسو هم ښه یاست. د علي سره د پښتو نوی درس ته ښه راغلاست. با نام یاد خدا. سلام دوستان عزیز، حالتان چطور است؟ من خوب هستم، امیدوار هستم شما هم خوب باشین. با آموزش جدید زبان پشتو با علی خوش آمدید. زه علیم او دلته په خوږ پښتو ژبه درس ورکوم. من علی هستم و در اینجا زبان شیرین پشتو را یاد میتونم. بدون وقفه میریم به سراغ درس جدید، چرا که میفهم شما هم به صبرانه منتظر از این درس بودین. در این درس میخواهیم نام برخی از حیوانات را یاد بگیریم. لطفاً بعد از من تکرار کنین. مهربانی وکړئ زما وروسته تکرار کړئ. میگه، میگه. پیشو، پیشو. سپی، سپی. اوخ، اوخ. کپیړ، کپیړ. پولاریگه، پولاریگه. یگ، یگ. یگه، یگه. غوا، غوا. غویی، غویی. آس، آس. آسپا، آسپا. خوگ، خوگ. پیل، پیل. غاړی، غاړی. چرګ، چرګ. چرګه، چرګه. سورلنډی، سورلنډی. لیوه، لیوه. گاوز، گاوز. خب دوستان عزیز، این بود بخش اول آموزش نام‌های حیوانات به زبان پشتو. اگر از این قسم آموزش ها خوشتان میآید برام کامنت کنین تا باز هم براتون جور کنم. اگر این ویدیو را دوست داشتین او را لایک کنین و اگر میخواین زبان پشتو را یاد بگیرین حتما کانال ما را سابسکرایب کنین و زنگوله را هم فشار بتین تا از درس های جدید عقب نمانین. تا درس آینده شما را به الله پاک میسپارم. ده خدای پامان.